سلام به رفقای قشنگم، به قسمت جدید فیلم دونی خیلی خوش اومدید. تو این قسمت داستان قسمت سوم سریال شوگان رو بررسی و موشکافی میکنم، قسمتی که واقعا جذاب بود و داستان رو یه پله بالا برد. خوبی مینی سریال اینه دیگه بچه‌ها، بدون کش دادن و آب بستن مخاطب رو میخکوب میکنه و روی ریتم خوب پیش میره. مراقب اسپویل حتما باشید چون ویدیو تماما اسپویله. اگه معرفی سریالم ندیدید اول ویدیویی که بالا میذارم رو ببینید تا داستانش رو متوجه شید، بعد بیاید سراغ این ویدیو. تو قسمت قبل دیدیم که به جان سوء قصد میشه و یه زن میخواد بکشتش که ارباب توراناگا لحظه آخر رسید و نجاتش داد. اون یه قاتل عجیب شده از یه فرقه به اسم جامعه آمیدا بود که از این گروه های قاتل قسم خورده و خشنن. توراناگا هم آدم خیلی باهوشیه و بلده چیکار کنه که هم از دوستاش استفاده کنه هم دشمناش. پس اول یابو فرمانده و دوست نزدیک خودشو میاره تا ازش بپرسه از حمله دیشب خبر داشته یا نه. یابو رو میشناسید دیگه، با اینکه به توراناگا خدمت میکنه یه شخصیت دورو داره و کلا به فکر به قدرت رسیدن خودشه. برای نجات جانم اگه یادتون باشه یه گروه راهزن رو اجیر کرد و بعد که جانو نجات داد زنا رو کشت. الانم توراناگای باهوش احضارش کرده که از حمله دیشب استفاده کنه و زیر زبونشو بکشه که ببینه چرا ایشیدو دشمن قسم خوردش رفته بود خونه یابو. در واقع توراناگا اینجا میخواد بهش یه دستی بزنه و میبینیم که یابو هم میگه اومد پیشم و بهم پیشنهاد داد که مقام تو رو تو شورا بهم بده، ولی من قبول نکردم چون هدفم سرزمین سوروگاه. توراناگا هم اینجا بهش میگه که ازت میگذرم، ولی بعد خانواده منو با جان و بانو کیری به دهکده خودت ببری تا جونشون در امان باشه، در عوضش هم سراغا واسه تو. حالا یه چیزی این وسط مشکوکه. وقتی ایشیدو رفت پیش یابو اسم قشنگ، این خود یابو بود که به ایشیدو گفت بعد از اینکه توراناگا و خل مقام کنی و بکشیش نوبت من میرسه که کشتشم، و بهش نخ داد که میخوام سمت تو باشم. اما همونجا هم بهش گفت جانو نجات بده چون بعد توراناگا باید با بقیه اربابا وارد جنگ شی و میتونی از جان استفاده کنی. پس یابو همون آدم دورویه که گفتم، ولی دنبال کشتن جان نیست. حمله دیشب 99% کار ارباب کیامای مسیحی بوده که اگه یادتون باشه پیشنهاد اعدام جانو داده بود تا پشت پرده قرارداد کاتولیکای پرتغالی رو نکنه. این موردیه که قطعا توراناگا هم میدونه. وقتی کاروان توراناگا میخواد راه بیفته، ایشیدو از راه میرسه تا مرکبا رو چک کنه و مطمئن شه توراناگا همراهشون نیست، و اینکه چند تا از نیروهاش هم اونجا میذاره، میگه تا اسکله همراهیتون میکنن. نقشه توراناگا این وسط چیه؟ اون با دو تا از افراد مورد اعتمادش یعنی بانو کیری و ژنرال هیروماتسو هماهنگ کرده که تو ظاهر کاروانی رو راهی کنه، اما لحظه آخر جای خودش رو با بانو کیری عوض کنه و خودش قاطی کاروان به دهکده آجیرو بره. توراناگا دقیقاً همین نقشه رو اجرا میکنه و جای بانو سوار مرکب میشه. تو دروازه بعدی افراد ایشیدو جلوی کاروان رو میگیرن و چون جان دیده بود که ارباب سوار مرکب شده، از ترس اینکه لو برن داد و بیداد و کولی بازی راه میندازه و موفق میشه کاروان رو رد کنه. یه نکته جالبم اینه که توراناگا واسه فوجی هم برنامه داره. اگه یادتون باشه شوهر این زن چون تو جلسه شورا دخالت کرد و کنترلش رو از دست داد، باعث شد خودش و پسر بچه‌ش رو اعدام کنن. حالا تو این قسمت خیلی کوتاه فوجی رو می‌بینیم که سراسر وجودش پر از خشمه، اما دیالوگ کلیدی رو اینجا هیروماتسو میگه که بهش میگه شوهرت و بچه‌ت واسه یه جنگ بزرگ کشته شدن و خودتو آماده کن. این یعنی توراناگا خودش رو واسه نبرد با 4 ارباب دیگه آماده کرده و فوجی هم یکی از مهره‌های بازیشه. سازنده ها تو این سه قسمت هم کم نشونش دادن، اما شخصیت مرموز و خشنی داره، احتمالا کسیه که تأثیر بزرگی و آینده تو داستان میذاره. وقتی کاروان توراناگا هم نزدیک اسکله میشن، ارباب کیاما با نیروهاش به اونا حمله میکنن تا جان و بانو کیری رو بکشن، اما اینجا توراناگا خودشو نشون میده و همه رو غافلگیر میکنه. ارباب حتی به یابو هم از نقشش چیزی نگفته بود چون میدونه آدم غیر قابل اعتمادیه. وقتی به ارباب کیاما میگن نیروهای ایشیدو هم قاطی کاروانن، میگه پس اونا رو هم با اون مرتد بکشید، که منظورش هم مرتد همون جان دیگه. این دستور سوره کیاما چند تا نکته مهمو نشون میده. هم حمله شب گذشته به جان و هم این حمله بدون هماهنگی با ایشیدو بوده و الانم براش مهم نیست سربازای ایشیدو کشتشن. یعنی این 4 اربابم که علیه توراناگا تیم شدن تو ظاهر متحدن و هر کدوم فکر منافع شخصی خودشونن. در واقع کاتولیک ها میخوان خودشون قدرت رو تو کل ژاپن به دست بیارن و اربابان مسیحی مثل کیاما رو جایگزین بقیه کنن. حالا بعد یه نبرد سخت توراناگا و همراهانش موفق میشن با فداکاری تودا به اسکله
برسن و با قایق از دست ارتش کیاما فرار کنن. تودا اینجا یه تنه جلوی دشمنا وای میسته و جونشو از دست میده تا اونا جون سالم به در ببرن. تو قسمت قبل دیدیم که تودا پسر هیروماتسو و شوهر ماریکو بود که الان اون دختر مترجم جان شده. تودا برخورد خیلی سرد و بدی هم با زن و بچه‌اش داشت و رابطه‌شون کلاً خوب نبود. تا جایی که میبینیم وقتی خودشو فدا میکنه و کشته میشه، ماریکو هم خیلی خودشو با آب و آتیش نمیزنه و انگار زیاد این خیالش نیست. تو این سفر طولانی هم این زن با جان خیلی گرم گرفته و مشخص خیلی زود یه شب جمعه پر سر صدا رو برگزار میکنن. با اینکه هر دوتاشون متأهلن زیاد وارد جزئیات زندگی هم شدن و کم کم دارن وابسته هم میشن. کلا به ماریکو دقت کرده باشید یه ذره چند وجهی و مشکوک به نظر میرسه. با اینکه خودشو مخلص و نوکر توراناگا نشون میده و اربابم خیلی بهش اعتماد داره، انگار بازم تو دلش خیلی حرف هست و نسبت به کاراکترهای دیگه هم بیشتر با چشاش حرف میزنه تا دهنش. باید ببینیم تو قسمت‌های آینده مثل یابو دورویشو نشون میده یا نه مثل شوهرش به توراناگا وفاداره. چیزی که مشخصه با جان وارد رابطه میشه و اون لحظه مهمه که ببینیم جان هنوز با توراناگا همسو است یا نه و این همسو بودن چه تأثیری رو کارهای ماریکو میذاره. الان که اونا با قایق دارن میرن سمت کشتی، یه مانع دیگه هم وجود داره. کیاما تعدادی از نیروهاشو با قایق وسط آبها گذاشته تا کشتی رو غرق کنن. پس جان به توراناگا کشتی سیاه پرتغالیا رو نشون میده و میگه اگه از اون استفاده کنیم نمیتونن غرقش کنن. توراناگا هم که الان جلوی پرتغالیا دست بالا رو داره، به اون کشتی میره تا راضیشون کنه که کمکش کنن. برای این میگم دست بالا رو داره که جان وقتی به توراناگا از فساد و نقشه پرتغالیا گفت، توراناگا فهمید که کاتولیک‌ها یه تجارت انحصاری با چین دارن و مجوز عبور کشتی سیاهو لغو کرد تا بهش گزارش جدیدی بدن. حالا از همین راه وارد میشه و میگه اگه کمکم کنید که از قایقا عبور کنم، اجازه عبور کشتیتون از اوساکا رو صادر میکنم. این قولم میده که بهشون اجازه بده تو شهر ادو یه کلیسا بسازن و در عوضش اونا با دو تا ارباب مسیحی یعنی کیاما و اونو صحبت کنن که از ایشیدو رو برگردونن و بیان سمت توراناگا. پرتغالیا قبول میکنن ولی دفترچه و مدارکی که توش نوشته شده جان یه دوز دریایی نملوان رو به توراناگا میدن و میگن که ما به اون اعتماد نداریم و اون حق نداره که باهامون بیاد. در واقع هدف اونا از این کلک اینه که جان بمونه و به دست کیاما و ایشیدو کشته شه. اونا بدون جان با کشتی سیاه راه میافتن، اما جان که از نقشه‌های اونا با خبر شده کم نمیاره و با چند تا خدمه کشتی رو به سمتشون حرکت میده. وقتی پرتغالیا قایق‌ها رو میزنن و رد میکنن، جان با زرنگی از کنارشون رد میشه و به کاپیتان واسکو دستور میرسه که بزنه و کشتی جانو بتره کنه. اما اگه یادتون باشه قبلا جان تو دریای طوفانی جون واسکو رو نجات داده بود. پس برای اینکه بی حساب شم، واسکو اینجا میذاره که جان از کنارش رد شه. حالا هم کشتی سالم مونده و هم جان دوباره پیش اوناست. پس اونا تصمیم میگیرن که با کشتی خودشون راه بیفتن و به سمت دهکده برن. اما توراناگا به جان میگه که دفترچه دستشه و پرتغالیا ادعا کردن که اون دزد دریاییه. ولی ترجمه دفترچه طول میکشه، پس تا اون موقع در امانی. پس تا وقتش برسه به پسرم و یابو هنرهای رزمی غربی رو یاد بده. تیر نهایی توراناگا به ایشیدو هم تو این قسمت زده میشه. هیروماتسو نامه ارباب و پیش ایشیدو میبره و میگه توراناگا از عضویت شورای مشترک استعفا داده. پس بچه‌ها با این کاری که کرد چه اتفاقی میفته؟ چون تو قانون اومده که خلع مقام یه عضو به رأی هر 5 عضو بستگی داره، حالا توراناگا استعفا داده و تمام رأی‌های دیگه باطل میشه و نمیتونن 4 نفر خلع مقامش کنن. پس توراناگا تو این قسمت با کلکی که زد هم تونست جلوی خلع مقام شدنشو بگیره، هم تونست از دست اون 4 ارباب و ارتششون فرار کنه. خب بچه ها، امیدوارم از تماشای این قسمت لذت برده باشید و با لایک و سابسکرایب و کانال خودتون حمایت کنید. من مجیدم و خوشحالم که با یه ویدیو دیگه در خدمتتون بودم. نظرهای قشنگتونم یادتون نره برام بنویسید. بوس بوس، خدا نگهدار.